سلام، من پانتا هستم و شما شاهد برنامه دیگری از پاسخ با توان تک هستید. ما در این برنامه به سوالات تکی شما پاسخ میدیم، بعضی از کامنت های شما رو تو شبکه‌های اجتماعی خودمون میخونیم و همینطور توییت های تکی هفته گذشته رو براتون نقل میکنیم. ابتدا میریم سراغ سوال هایی که از کارشناسان توان تک پرسیدین. بسیاری از شما درباره شرکت‌های ارائه دهنده VPN در ایران پرسیدین که آیا مطمئن هستن ازشون خریداری کنیم یا نه. دوستان، واقعا پاسخ قطعی برای این سوال وجود نداره، چون بررسی اعتبار این شرکت‌ها و قانونی بودن فعالیت‌هاشون واقعا برای ما مقدور نیست. ولی خب بهتر ریسکش هم نکنید، چون وقتی شما از این شرکت‌ها خرید می‌کنید، اطلاعات بانکیتون رو در اختیار اونا قرار میدید که این کار خودش می‌تونه خطرناک باشه و حریم خصوصی شما رو به خطر بندازه. یک VPN رایگان با تمام مشکلاتش بهتر از VPNیه که از امنیت شرکت ارائه دهنده‌اش اصلاً اطلاعاتی نداره. سوال بعدی که همچنان خیلی از ما میپرسید اینه که چرا حتی وقتی VPN یا فیلتر شکنتون وصل هست باز تلگرام وصل نمیشه؟ دوستان، پیشنهاد ما به شما برای دسترسی به تلگرام استفاده از پروکسیه، البته پروکسی MT پروتو. پروتکل MT پروتو برای برقراری یک ارتباط امن و سریعه. کلیه پیام ها همراه محتویاتشون هنگام استفاده از این پروتکل به صورت end-to-end رمزگذاری میشن. در حقیقت وقتی شما پیامی ارسال یا دریافت میکنید، مخابرات و ISP ها امکان دسترسی به محتویات اون رو ندارن. برای آشنایی با MT پروتو این مقاله رو بخونید که کانال مناسبی برای دریافت این پروکسی بهتون معرفی میکنه. بسیاری از شما هم خواستین که میانبرهای کاربردی یا شورتکات‌های ویندوز 10 رو بهتون معرفی کنیم. ما در هر برنامه پاسخ با توانا چند میانبر رو بهتون معرفی می‌کنیم. با فشار دادن همزمان دو دکمه ویندوز و تب برای شما تسک ویو نمایش داده میشه. همچنین برای دسترسی به فایل اکسپلورر میتونید همزمان دو دکمه ویندوز و ای رو فشار بدید. و همینطور با فشردن همزمان ویندوز و A میتونید به اکشن سنتر دسترسی داشته باشید. بشکن رو هم فراموش نکنید. هفته گذشته یه ابزار جدید برای عبور از فیلترینگ و دسترسی به اینترنت آزاد معرفی کردیم. اینم آدرس های شبکه های اجتماعی بشکن: اینستاگرام، تلگرام و خبرنامه بشکن. با عضویت در خبرنامه شما میتونید هفته یه ایمیل اتوماتیک دریافت کنید که دو تا بخش داره. یه بخشش هست آخرین نسخه های بروز شده ابزارهای عبور از فیلترینگ و بخش دیگرش توضیحاتی در مورد چگونگی استفاده از این ابزارها. اگه هنوز عضو نشدید سریع عضو شین. راستی میدونید ایوان اشپیگل مدیر عامل اسنپ‌چت یکی از میلیاردرهای جوان دنیای تکنولوژیه؟ این ویدیو رو ببینید تا باش بیشتر آشنا شید. سرعت بالای پیشرفت تکنولوژی باعث میشه که ما هر روز با سوالات و مشکلات جدیدی روبرو بشیم. اگر شما هم در حوزه تکنولوژی سوالاتی دارید، میتونید رو کارشناسان ما حساب کنید. ایمیل ما tech@toana.org و همینطور کانال تلگرام ما، میتونید از این دو راه سوالاتتون رو برای ما بفرستید. خب میرسیم به بخش خوندن کامنت های شما تو شبکه اجتماعی ما. پارسا برای ما نوشته که میخواستم از این که هر هفته برای من و باقی مردم VPN امن و رایگان ارسال میکنید سپاسگزاری کنم. روزی میرسه که ما بر این جهل پیروزیم. سپاس از پیام پرمهرت پارسا جان، ما هم مطمئنیم که این روز فرا خواهد رسید. پیام، رها، نیما، سیمین، ناهید، علیرضا و سایر عزیزانی که برای ما پیام ارسال کرده بودید، خیلی خوشحالیم که VPN های ما برای شما کار کرد و تونستید استفاده کنید. میرسیم به بخش خوندن توییت های تکیه این هفته. بیشتر توییت های این هفته هم در مورد فیلترینگ و فیلتر شکن ها بوده. لئون به حضور وزیر ارتباطات در توییتر واکنش نشون داده و نوشته: آقای جهرومی، ما عاشق این هستیم که بعد از تست 5 تا فیلتر شکن از فیلترینگ شما رد بشیم، بیایم توییتر و خبر خوب شما رو درباره ماهواره دوستی بخونیم.
مریم هم به دشواری‌های کار با فیلتر شکن در ایران اشاره کرده و نوشته عمر نداشتم اون پای فیلتر شکن داره تلف میشه. 10 بار ببند و باز کن که اون تبلیغه بره. بعد 10 بار بزن روش تا وصل بشه. به 10 دقیقه نرسیده هم قطع شه. امین ثابتی به توییت وزیر ارتباطات آقای جهرومی که نوشته فیلترینگ نه گردن وزارت ارتباطات است و نه دولت واکنش نشون داده و نوشته دلیل دیگری بر اینکه چرا سیاستمداران شیاد و دروغگو هستند. وزیر جین پوش مرزهای وقاحت را دارد جابجا می کند. اینم برنامه این هفته ما. اگر برنامه ما رو دوست داشتین که دمتون گرم، ما رو به دوستاتون معرفی کنید. اگرم که دوست نداشتید، بازم دمتون گرم. فقط به ما بگید چیکار کنیم که برنامه‌مون بهتر بشه. تا هفته دیگه.